عباس ابن علی هستم. شما محافظ شرطی؟ منم عباس. ابراهیم. کدام ابراهیم؟ ابراهیم پسر مالک اشتر. یا للعجب، از چرا نشستی؟ برخیز ابراهیم، مولایم حسین منتظر توست. میتوانم عباس. علیل زمین گیره، پای رفتنم افلید شد. روا نیست پسر مالک اشتر باشی و به قافله نینوان نرسی. برخیز ابراهیم، دستت را به من بده. برخیز. یا للعجب،